احوالم؟ امیدوارم که عالی باشید. امشب میخوام به یکی از زیباترین ییلاقات خراسان برم و اون جایی نیست جز شاندیز. از جاده زیبا و پرزرق و برقش که بگذریم به رستوران هایی خواهیم رسید که اینقدر خوبن که توریستی نیست به مشهد بیاد و حداقل یک بار تجربه نکنه این رستوران های معروف رو که در ایران زبان زدن. بعد از شاندیز هم که به ابرده و زشک خواهیم رسید که میتونم بگم اون جاده قطعاً یکی از زیباترین جاده های ایرانه. با من همراه باشید تا در ویدیوی کوتاه تمام این زیبایی ها رو براتون به تصویر بکشم. شاندیز در 15 کیلومتری شمال غربی مشهد واقع شده و به عنوان اولویت اول و تنها منطقه نمونه بین المللی گردشگری ایران شناخته میشه. شاندیز 1400 متر از سطح دریا فاصله داره و به علت قرار گرفتن در دامنه‌های شمالی سلسله ارتفاعات بینالود و برخورداری از آب و هوای معتدل، داشتن آب فراوان و باغ‌های وسیع و درختان سر به فلک کشیده به عنوان یکی از کانون‌های عمده مسافران و گردشگران از مشهد و سراسر ایرانه. جاده شاندیز همیشه رونق خاص خودشو داره. شما از اولی که وارد جاده شاندیز میشی میتونی انواع فروشگاه‌ها، نمایندگی‌ها، سنگ فروشی‌های لوکس مشهد، فروشگاه‌های معروف و به نام بازار مبل مشهد رو ببینی. و در کنار این فروشگاه‌ها مکان‌های تفریحی هم مثل مجموعه آبی موج‌های خروشان که در ایران معروفه هم در این جاده که الان در سمت چپمون میتونید ببینید. خب از این نقطه که کم کم دیگه وارد شهر شاندیز میشیم، اون رستوران های معروفی که خدمتتون عرض کردم شروع میشه و تا انتها ادامه داره.
اینجا دیگه شهر شاندیزه و بازار رستوران ها و مراکز تفریحی بسیار رونق زیادی داره. یک مقداری که بالاتر بریم به سمت ابرده و زشک میرسیم و اون جاده زیبایی که خدمتتون عرض کردم شروع میشه. از اینجا که وارد ابرده میشیم به جز بازار رستوران ها و باغ های زیبا و به نام، بازار فروش محصولات روستایی هم شروع میشه و جاده زیبای زشک که در تمام فصول سال زیبایی شگفت‌انگیزی داره.
این جاده زیبا دیگه تا انتها که به باغ‌ها و ویلاهای شخصی میرسه و سپس سلسله کوه‌های بی‌نالوده به همین زیبایی و رونق ادامه داره که حتماً بهتون پیشنهاد میدم اگر به مشهد سفر کردید از این منطقه بی‌نظیر دیدن کنید. ممنونم که همراه من بودید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.